بابک. در حال حاضر نیوش تمامی جبهه ها فعال هستند، از شمال اسرائیل گرفته تا نوار غزه و حتی کرانه باختری. امروز شاهد یک حمله انتحاری بودیم که یک تانکر یک سرباز اسرائیلی را زیر کرد. سرباز به شدت زخمی شده. وضعیت در طولکارم و جنین در کرانه باختری هم بحرانی هستش. امروز ارتش اسرائیل چندین بار در اونجا حملاتی را انجام داد. اما دقایقی پیش وزیر دفاع اسرائیل یوآف گالان در حالی که از واحد اطلاعات و رکن اطلاعات ارتش اسرائیل بازدید میکرد و در قسمت بایگانی او بود، نامه ای را بیرون کشید. یه نامه ای که به گفته او رف سلامه، یکی از فرماندهان ارشد حماس، یعنی در حقیقت فرمانده خان یونس که در ماه ژوئیه به همراه محمد دف از طریق ارتش اسرائیل و حمله هوایی کشته شده، او یک نامه ای را برای رهبران حماس و همچنین برادران یهویا سنوار میفرسته که ارتش اسرائیل این نامه را در غزه پیدا کرده. به گفته یوآف گالانت این نامه شرایط وخیم حماس را توصیف میکنه، از جمله اینکه در این نامه اومده که 70% از سلاح‌های حماس و 95% از راکت‌های حماس در جنگ نابود شده. در این نامه همچنین رفح به برادران سنوار میگوید که نیمی از نیروهای این سازمان یا کشته و یا زخمی شدند و در کنار اون بسیاری هم فرار کردند و در حال حاضر تنها 20% از سربازان حماس در حال جنگ هستند. گالان تأکید کرد که ارتش اسرائیل به حملات خودش علیه رهبران حماس ادامه میده و به اهداف بیشتری هم دست خواهد یافت. دقایقی پیش هم ارتش اسرائیل اعلام کرد که 2 نفر از افراد حماس که مستقیما در 7 اکتبر وارد اسرائیل شده بودند و یکی از سربازان دیدبان ارتش اسرائیل که دختر بوده را دزدیده بودند، به اونها دست پیدا کرده و اونها را از طریق پهباد مورد هدف قرار داده و کشته.